سلام مخاطبای عزیزم. صبح است. با صدای خروسم که مثل یک ساعت زنگدار دقیق بیدارم میکنه چشم باز کردم. نور کمجان خورشید لای درخت‌های بهاری باغ میرقصه. من و الاغ وفادارم سفید راهی کوه میشویم. راستی آیا تا حالا طعم جادویی قارچ کوهی که خودت چیده باشی رو امتحان کردی؟ اگر امتحان کردی در کامنت ها به من بگویید. مرسی. شا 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 کوهستان. اینجا هوا یک عطر دیگه ای دارد. گوش کنید. صدای باد، آواز پرنده ها. این همون صدای آرام بخش طبیعته. خدایا شکرت. قارچ کوهی. چیدن این مرواریدهای خاکی لمس بیواسطه برکت زمین است. هر کدامشان عطر ناب باران و اصالت کوه را به همراه دارند. به به، خدایا شکرت. ممنونم بابت این نعمت قشنگت. سپاسگزارم.
بابت این نعمت‌های قشنگه. خوش گذشت تا من اومدم. آره بیا بریم. بیا بیا.
هیزم‌ها را روشن کردم. امروز می‌خواهم یک غذای سنتی بپزم. پیدا کنم. همون دین سبزی که میخواستی. این پارسا یکی از نعمت‌های بزرگ الهیه. برای آخرین بارم این تفتوزکی رو نگه می‌دارم. قرصه رو کباب کن تا بخوریم. باشه. مامان این نعمت خداست. آره نه. نعمت
نفهم. یک دنیا ممنونم از شما همراهان عزیزم که هم کنار من بودید. با نگاه قشنگتون به من انرژی دادید. الهی که سفره هاتون همیشه پر از برکت و دلهاتون شاد باشه. بسم الله الرحمن الرحیم.